صدای من رو داریم؟ خب بچه تا کجا پیش رفته بودیم کلاس عملیمون رو؟ تا یه جلسه پیش اگر اشتباه نکنم تو ویلن بندی اومدیم دو تا شبکه مجزا از هم دیگه درست کردیم و شبکه ها رو به هم دیگه مرتبط کردیم. حالا من اینجا پکت تریسرم رو باز کنم تا ببینیم اگر بچه های دیگه سوالی بچه ها چیزی دارید بپرسید تا ما این پکت تریسر رو اینجا راه اندازی بکنیم. دوستان کار عملی هستش دیگه، من اینها رو تنظیمات سویچ ها آوردم توی جزوتون، ولی این دستورات رو دیگه باید خودتون یواش یواش یادداشت بکنید و چیز کنید، چون تو کار عملی ما هر دستوری دستورات مختلفی وجود داره. به همین دلیل اگه قرار باشه همه رو بیاریم فقط باید یک کتاب در مورد سویچ های سیسکو بخوایم بنویسیم و بخوایم این مسئله رو توی سویچ های سیسکو بیان بکنیم. پس بهتره که شما دستوراتی که میزنید رو علاوه بر این که حالا یاد میگیرید یک جا یادداشت بکنید، یا حتی میتونید به راحتی دستورات رو سرچ بکنید و تو خود حالا داکیومنت هایی که برای سیسکو هستش بتونید پیداش بکنید. خب بچه ها الان تصویر رو دارید دوستان؟ جلسه پیش حضوری که بودیم خدمتتون تمام مواردی که حتی کابل کنترل رو بهتون نشون دادیم، گفتیم که چطور باید به همدیگه متصل کنیم و باقی موارد دیدید. کابل کنترل رو رکورد رو زدم فکر میکنم، بذارید ببینم، البته پازه. جلسه پیش تمامی مربوط به تنظیمات فیزیکال سویچ های سیسکو رو بهتون نشون دادیم. کابل های کنسول که یه سمتش پارالل هستن، یه سمتش RS232 بود، بهتون نشون دادیم که به کیس متصل میشه. یه سمتش کابل های حالا اتر بود که متصل میشد که همون کابل های شبکه خودمون بود که متصل میشد. ما اومدیم گفتیم که تو سناریویی که به شما گفتیم 3 تا سرور داریم، میایم این سرورها رو میذاریم. اگر این هر کدوم از این سرورها هم گفتیم هر کدومش یه نامی داره، درسته؟ گفتیم این بود مالی، این بود کامرا، این بود چی؟ حالا فروش، سیلز. این هم بذارید انگلیسیش رو بنویسیم، فاینانشیال، درسته؟ 3 تا سرور گذاشتیم اینجا. گفتیم که یه دونه سویچ هم به عنوان سویچ مرکزی میذاریم اینجا. این هم میذاریم اسمش رو چی؟ کور. 3 تا دپارتمان هم اینجا داشتیم. گفتیم که دپارتمان اولمون این هم بذارید چند تا سویچ هم اینجا بذارم من. به این صورت بود، یه سویچ، 2 سویچ و 3 تا سویچ. بچه تصویرها رو دارید دیگه، درسته؟ این میشه واحد مالی، فاینانشیال ما با F نشون میدیم، سویچ F. سویچ F همون میشه فاینانشیال دیگه، درسته؟ این شد سویچ واحد مالی. این شد سویچ واحد مثلا حراستمون، میذاریم SWC. هر کدوم مخففش رو میذاریم. حالا میخوایم خاطر اینکه اینجا چیز کنیم. این هم شد چی؟ SW سیلز. بفرمایید آقای رضایی. سلام استاد، خسته نباشین. ببخشید یه سوال من داشتم از جلسه قبل مونده بود. استاد ما اینجا خب حالا این سناریویی که شما میگین حالا کاری ندارم که 3 تا سویچ لازمه و استفاده کنیم و اینا. سوال من اینه آیا واقعا نیازه که این 3 تا سویچ رو استفاده کنیم تو دنیای واقعی یا نه؟ چون احساس میکنم
خیر رضا، استاد جواب فکر کنم جواب نمیده. چون این کلا 24 تا پورت داره دیگه. درسته؟ خب پس اینو نمیتونم من، اگر اینجا تعداد کامپیوترام از تعداد پورت های سویچ هم بره جلو، یعنی اگه مثلا تعداد این کامپیوترها از 20 تا بالاتر بره، پس باید سویچ بذارم اینجا دیگه. در صورتی این سویچ ها رو نیاز ندارم، خب میام الان یه کاری میگم، مثلا ما میایم این سویچ ها رو حذف میکنیم. سویچ ها رو حذف میکنیم، درسته؟ میایم الان برای هر یه کامپیوتر میذاریم. واحد مالی 2 تا کامپیوتر، درسته؟ اسمش هم میذاریم F1 فاینانشیال 2. به خاطر اینکه به قول شما بیایم چیز کنیم، F2 میشه فاینانشیال 2، یعنی کامپیوتر 2، درسته؟ 2 تا کامپیوتر هم میذاریم توی واحد کامرامون. کامرا خب اینم 2 تا کامپیوتر تو این واحد. توی واحد فروشمون هم چند تا کامپیوتر بذاریم؟ میایم 3 تا کامپیوتر تو واحد فروش میذاریم. اگر تعداد کامپیوتر هامون از تعداد اینترفیس های سویچمون بالاتر بره، قاعدتا ما باید چیکار بکنیم؟ سویچ اضافه بکنیم. ولی اگر تعدادش جواب بده، فقط کافیه به این سویچ کورمون کابل کشی بکنیم، که منطقش البته اینجوری خیلی بهتره. ولی اگر تعداد واحدها بالا بره، بچه باید سویچ بذاریم که بین سویچ ها ترانک ایجاد بکنیم. متوجه شدین؟ استاد ببخشید، سویچی نداریم که تعداد پورتاش کمتر باشه؟ چون اینجوری عملا ما از 6 تا پورت استفاده میکنیم و بقیه پورتا خالی میمونه. بستگی به تعداد واحدمون داره. مثلا شما میتونید از سویچ های استفاده بکنید که تعداد پورتاتون کمتر باشه. اینجاها اگر تعداد کامپیوترتون بیشتر بود، بچه شما لازمی سویچ منیج بذارید. یه سویچ که بذارید تو لایه 2 هم عمل بکنه و آن منیج باشه، به اینها پکت رو میرسونه و نیازی نیستش حتما سویچ منیج بذارید. مرسی. ما بیلن بندی رو داریم رو سویچ کورمون انجام میدیم. خب حالا میایم کابلا رو انتخاب میکنیم. چه کابلی رو انتخاب کنم از سویچ کور به سرورم بچه‌ها؟ باریکلا، کراس. خب رو فست اترنت 01 میزنم. به کدوم سویچ بزنم؟ بچه‌ها اینجا رو خیلی خوب دقت بکنید. ببینید من بهتون گفتم برای این که یک سری ببینیم که پهنای باندی که بیشتر لازم داریم، ببینید بچه‌ها اینجا دیگه باید خودتون مدیریت بکنید کدوم از سرورهایی که الان ما داریم، فاینانشیال، کامرا و سیلز، کدومشون پهنای باند بیشتری میگیرن. پس اونی که پهنای باند بیشتری میگیره رو من میارم چیکار میکنم؟ میذارمش روی ببینید الان ما بیایم اینجا، ببینید پس ما میگیم سرور مالی یکی از سرورهای مهممونه که میخواد به صورت به چند تا واحد برسونه. پس اینو میذارم رو گیگ، چون پهنای باند بیشتری میگیره. 2 تا پورت گیگ دارم دیگه، میام مدیریت میکنم. کامرا من خب قطعا میخواد پهنای باند زیادی بگیره، میذارمش رو گیگ دوباره. و سرور فروش هم که میگم شاید پهنای باند کمتری نیاز داشته باشه رو میارم چیکار میکنم؟ میذارمش روی فست اترنت 24 که با پورت 100 آف شه. ولی 2 تا سرور اصلی روی گیگ باشه. خب بسیار عالی. پس تا اینجا متوجه شدیم، چون گفتیم نرم افزار مالیمون سرعت بیشتری داشته باشه، چون تعداد نفراتی که میخوان وصل بشن تعدادش بیشتره، ما میایم از این استفاده میکنیم. خب حالا بچه‌ها بیاین ببینیم مسئله‌ای که الان ما داریم. الان پورتمون هم که اینجا داره آب میشه، کامپیوترهامون رو چجور متصل بکنیم؟ بیایم با کابل کراس میگیم که فست اترنت 01 رو وصل میکنیم به 01 این. مجددا
پس اترنت این رو وصل میکنیم به 02. حالا این ور پس اترنت 03. صفر 4 یه دونم کامera اینجا اضافه میکنم. اینا هم که شد یه دونه کامپیوتر سیلز. درسته؟ خب حالا یه دونه کامپیوتر فروش داریم، سه تا کامپیوتر کامera داریم، پس اترنت 5 و این هم وصل میکنم به پس اترنت 6. خب گفتیم که هر کدوم از اینا فرقی نمیکنه، سویچ هم میتونید فقط بین سویچ ها مودش رو بذارید ترانک. حالا اون رو براتون توضیح میدم، اجازه بدید با سویچش هم بچه‌ها سناریوی با سویچش هم بهتون توضیح میدم. خب اول بیایم رنج آی پی تعریف بکنیم. بیایم اینجا بگیم که آقا جون میخوایم رنج آی پی تعریف بکنیم. درسته؟ رنج آی پی چی بود؟ میگیم 192.168.10.0/24. درسته؟ رنج آی پی سرورمون چی؟ SRV مون میشه 192.168.10.2. کامپیوتر چند تا داره؟ F1 آی پی F1 هست 192.168.10.3. F2 192.168.10.4. این آی پی کامپیوترهای قسمت فاینانشیال، دو تا کامپیوتر بود دیگه. بیایم تو قسمت کامera. رنج آی پی چی بدیم؟ 192.168.20.0/24. کامرای یک، سه تا کامera داشتیم. کامرای صفرمون میشه 192.168.20. سرورش ببخشید سرور کامera SRV شو اول بزنیم. SRV سرور کامera 192.168.20.2. کامرای یک کم صفر 192.168.20. چند؟ سه. چند تا کامera داشتیم؟ سه تا کامera داشتیم. کم یک کم دو 192.168.20.4. کم 5 کم 3 ببخشید که اینجا نوشته شده کم 3 192.168.20.5. خب آی پی کامera هامون هم اینجا دادیم. سرور بعدیمون چیه بچه‌ها؟ سیلز دیگه. میگیم فروش. رنج آی پیش
192 168 دات سی دات 0/24. یکمون رو قرار نمیدیم در مورد یک براتون توضیح میدم، چون گفتیم که یک رو معمولا روی گتوی شبکه میذاریم. پس فعلا در مورد آی پی یک کاری انجام نمیدیم، چون بعدا تو سناریوی بعدیمون میخوایم آی پی یک رو استفاده کنیم که به عنوان دیفالت گتوی و به عنوان روتینگ ما عملیات انجام بده. خب توی سریز یه دونه کامپیوتر داشتیم، میگیم SRV سرورش چند بذارم؟ سرور رو چند بذارم؟ 2 میذارم دیگه. 2 سیلز فروش 1 192 168 دات سی دات 3. خب 3 تا رنج آی پی داشتیم، 3 تا واحد. بچه‌ها برای اینکه بخوام این سویچمو کانفیگ کنم به چه چیزی نیاز دارم؟ شما بگین. تمرینی بوده که جلسه پیش چه چیزایی لازم دارم؟ خب کنسول رو چی بذارم اینجا؟ میخوام وصلشم به این سویچم چیکار بکنم؟ باریکلا. پس الان اگر من تو محیط عملیاتی بخوام چنین کاری رو انجام بدم بچه‌ها، یکی از یک کامپیوتر اینجا میذارم، میگم که با یک کامپیوتر اینجا اسمش هم میذاریم به خاطر اینکه فقط میخوایم بحث کانفیگوریشن انجام بدیم، میگیم کامپیوتر کانفیگ. درسته؟ خب این رو باهاش یه کابل کنسول میزنم. RS232 رو به کجا؟ به کنسول شبکه، به کنسول سویچم. فقط این کامپیوتر پس چیکار داره میکنه بچه‌ها؟ این کامپیوتر کارش کانفیگوریشن کردنه، تو هیچ ویلنی قرار نمیگیره، اصلا قرار نیستش که برای ما کاری انجام بده. فقط توی شبکه ما به عنوان کابل کنسول هست برای ارتباط اولیه سویچ. خب الان چیکار کنم؟ یکی میکروفونش رو فعال کنه بگه. بفرمایید آقای صالح پور. خب الان باید چیکار بکنیم؟ گفتیم که 2 تا روش داریم وصلشیم به سویچمون، یا نرم افزار پوتی یا هایپر ترمینال. بفرمایید آقای صالح پور. بگید بچه‌ها، مشارکت کنید، سوال بپرسم. سلام استاد. صدای بنده رو داریم؟ بله بفرمایید. خب استاد، محیط دسکتاپ پیسی رو باز میکنیم، حتی محیط کانفیگش توی پیسی کلیک کنید. روی پیسی کلیک کنم دیگه. تو قسمت دسکتاپش خب قسمت ترمینال برای کانفیگ هستش که میتونیم انجام بدیم. اوکی میزنیم. خب الان سویچ داره روشن میشه. الان رو مود اول یوزر هستیم. اینو که بزنیم میریم وارد اینیبل مود میشیم. این مود اسمش چیه؟ پریویلیج مود. این مود یوزر مود. الان این مود یوزره. اگر من اینیبل کنم میرم وارد محیط پریویلیج مود میشم. پریویلیج مود. بعد تو این مطالعه تنظیمات شو اینا میتونیم بگیریم که الان چون سویچ کامل تنظیمات خاصی روش نیست. بنابراین رو مود بعدی، مود کانفیگ. این رو مود کانفیگوریشن ترمینال. کانفیگ ترمینال. سناریو گفته اسم سویچ چی باشه؟ میذاریم هاست نیم. دستور چی بزنیم؟ هاست نیم. چی بذاریم؟ کور بود دیگه، سویچ کور.
خب بله. چند تا ویلن داریم؟ خب 3 تا آقا یه ویلن چیز داریم. حالا بذارید دونه دونه ویلن ها رو انتخاب بذارید میکنیم، بچه‌های تعریف دیگه هم میکنیم. اجازه بدید بچهای دیگه حالا باشه چشم استاد. ممنون. من میکروفونم آف کنم دیگه. قطع کن. خب آقای فروردین، خب بچه ما میایم چند تا این فاینانشیالمون ویلن چند باشه؟ اینو میگیم ویلن 10، درسته؟ کمرامون ویلن چند باشه؟ بگید بچه ها ویلن چند باشه؟ کامرا ویلن چند باشه؟ اینو میگیم ویلن 20. خب و سیلزمون هم ویلن 30. بچه صدای من رو دارین؟ دوستان صدای من رو دارین؟ بچه اگر صدای من رو دارین یه مثبت بذارید بی زحمت. خب پس تا اینجا متوجه شدیم بچه ویلن ها هم دیدیم، ویلن 10، ویلن 20 و ویلن 30 رو ما انتخاب کردیم برای بحث کانفیگوریشن که ویلن بندیم. خب حالا چیکار بکنیم؟ بریم ویلن بندیمون رو روی سویچ ها انجام بدیم. بذارید اینا رو من با رنگ مشخص بکنم که هر کدوم ویلن جدای خودش رو داره. کامپیوتر رو یعنی محیطی که داشتیم کانفیگوریشن می‌کردیم، پس بیاین اولین ویلنمون رو ویلن آقای امجد چشم یک بار نوشتیم. بچه‌ها چشم من قرار میدم، من باید ببینم چطور باید بتونم این کارو بکنم. امروز سعی میکنم صحبت بکنم. چشم آقای امجد، شما به جای این که الان چیز کنید تمرکزتون رو مسائلی که ما هفته پیش گفتیم بذارید. آقای امجد میکروفونتون رو فعال کنید. شما آقای امجد میکروفونتون رو فعال کنید. آقای امجد سر کلاس هستین؟ دانشجو امانج اسمتون رو نمیدونم.
تو مراسم عزاداری پسر خالتون هستین، ولی الان هی دارید میگید به جای اینکه سر کلاس باشید گوش بکنید مراسم هستید. الان یعنی چی؟ آقای رضالو اسم آقای امجد رو بنویسید، یک پوان منفی در نظر بگیرید براشون. سر کلاس تو مراسم هستن. اگر شما دقت بکنید ما داریم دونه دونه مراحل جلسه قبل رو از اول میریم جلو. هی شما دارید تو این بحثی که من سوال میپرسم شما هی به من میگید که جلسه قبل رو بیارید. ما داریم تمام دستورات جلسه قبل رو توضیح میدیم. الان شما به جای اینکه نشسته باشید یاد بگیرید رفتید سر مراسم و اصلا نمیتونید سر کلاس باشید. حالا نمیدونم چجوری این همه تایپ میکنید سر یه مراسم عزاداری. واقعا من موندم این چه وضع. یا شما صداقتی ندارید در مورد حضورتون. ما دقیقا داریم تمام دستوراتی که جلسه قبل کار کردیم و الان داریم ریویو میکنیم. دلیلش نمیدونم چیه. شما میایید 4 خط تایپ میکنید و اجازه نمیدید کلاس بره جلو. خب یک پوان منفی براشون در نظر بگیرید به عنوان نمره منفی و اسمشون رو ستاره دار به من اعلام بکنید حتما. خب اومدیم بچه‌ها گفتیم ویلن بعد تعریف بکنیم. قرار شد تو محیط پیکربندی ما 3 تا مود داشتیم. مود یوزر پریویلیج مود و مود پیکربندی یا همون کانفیگوریشن ترمینال. تو قسمت کانفیگوریشن ترمینال میایم میزنیم ویلن 10 نیم. چی بود نیممون؟ فاینانشیال. اگزیت. یه ویلن دیگه باید تعریف بکنیم. ویلن 20 نیم. چی بذاریم؟ کامرا. اگزیت. ویلن 30 نیم سیلز. اگزیت. 3 تا ویلن تعریف کردیم. حالا برای اینکه بتونیم ببینیم میریم تو محیط اینیبل میگیم چی؟ میگیم شو ویلن. ببینیم ویلنامون درست شده یا نه. بله 3 تا ویلن تعریف شده. ویلن 10 کامرا، ویلن 20 ویلن 10 فاینانشیال، ویلن 20 کامرا و ویلن 30 سیلز. شو ویلن رو زدیم دیدیم. حالا بچه‌ها اینجا اینترفیس چه اینترفیس های جزء ویلن 10 و 20 و 30 هستن؟ بسیار عالی. خب بیایم اینترفیس هامون رو جزء ویلن هامون بکنیم. سرور کامرامون، سرور فاینانشیالمون بچه‌ها پس اترنتش خورده به گیگ اترنت 01 درسته؟ پس میایم تو محیط کانفیگوریشن مجدد نه دیگه میخوایم اول سرور فاینانشیال رو بذاریم عضو ویلن 10. پورتش به چی خورده آقای قشلاقی؟ پورت سرور فاینانشیال به چی خورده؟ ببخشید فاینانشیال هم بچه ها اینجا ما اشتباه نوشتیم. باریکلا. پس میایم تو اینترفیس گیگابایت اترنت 01. بچه دستور سویچ پورت مود اکسس هم که نزنید خود به خود اکسس شناسایی میشه. یعنی فقط من اونو بهتون نشون دادم که بدونید که مودش اکسسه. لازم هم نیست بزنیم. حالا الان ما این رو تست میکنیم با هم دیگه. خب سویچ پورت گفتیم اینترفیس گیگابایت، میریم داخل اینترفیسمون میگیم سویچ
پورت اکسس ویلن چند باشه؟ اینترفیس 01 گیگابایت اترنتمون ویلن چند بود؟ ویلن 10. باریکلا، این شد ویلن 10. خب از این اینترفیس خارج میشیم، میریم اینترفیس بعدی. کامرامون تو کدوم اینترفیس گفتیم پهنای باند بیشتری استفاده میکنیم، میذاریمش رو اینترفیس 02 گیگابایت اترنت 02. درسته؟ اینتر سویچ پورت اکسس ویلن چند؟ کامرامون ویلن چند بود بچه؟ ویلن 20. باریکلا. خب بعدی اینترفیس فست اترنت ویلن چند خورده به اینترفیس به فست اترنت خورد دیگه. ببینید فست اترنت 0. بچه پورتاشو اینجا گذاشتم ببینید. این سرور ما خورده به فست اترنت چند؟ 24. باریکلا. خب سویچ پورت مود اکسس، حالا اکسس میزنیم، مودشو نمیزنیم. اکسس ویلن چند؟ فروشمون ویلن چند بود؟ ویلن سی. خب اوکی، اگزیت. حالا الان بیایم یه دونه شو بگیریم. خب الان نگاه بکنید بچه ها، فاینانشیال این از روی دیفالت از ویلن 1 تغییر کرده، اومده رو ویلن های اینترفیس هامون، اومده رو ویلن های فاینانشیال. گیگابایت اترنت 01 ویلن 10 به نام فاینانشیال، گیگابایت اترنت 02 مون شده کامرا و فست اترنت 24 شده فروش. تا اینجا همه متوجه شدین؟ کسی سوالی نداره؟ تا اینجا سناریو رو همه متوجه شدیم. خب حالا باید کامپیوتر هامون رو بچه ها عضو ویلن کامپیوتر هامون رو باید چیکار بکنیم؟ باید تمام این کامپیوترها رو بیاریم خب کامپیوترهایی که عضو ویلن 10 هستن به کدوم اینترفیس هم خوردن؟ اینترفیس 1 و 2. ویلن 10 خورده به اینترفیس های 1 و 2. بچه میتونیم یه چیز بزنیم، بگیم اینترفیس فست اترنت خب 0 یه لحظه بچه اجازه.
بچه پورتای 0 و 1 و 2 پشت سر هم هستن دیگه، درسته؟ بچه صدامو دارین دوستان؟ کامپیوترهای فاینانشیال 1 و 2 اومدن خوردن به اینترفیس 1 و اینترفیس 2. ببین فاست اترنت 01 و فاست اترنت 02. خب یه رنجن دیگه، یعنی پشت هم قرار گرفتن. تو اینجور مواقع ما به جای اینکه بیایم دونه دونه رو عضو ویلن بکنیم، میایم چیکار میکنیم؟ رنج رو میذاریم. ببینید اینجا من میتونم بیام بگم اینترفیس، ببینید اول دونه دونه میزنم، تو ویلن بعدی رنج میزنم. اینترفیس فاست اترنت 01 اومدم میگم میرم داخلش. خب سویچ پورت اکسس ویلن چند؟ 10. این عضو ویلن 10 شد. خب اینترفیس بعدی اینترفیس فاست اترنت 02 سویچ پورت اکسس ویلن چند؟ ویلن 10 دوباره. خب این بچه یه مقدار دستورش خب زیاده دیگه. تو ویلن بعدی که ویلن 20 هست، من 3 تا کامپیوتر دارم. کامپیوتر اولمون خورده 3، درسته؟ کامپیوتر دوممون خورده 04 و کامپیوتر سوممون خورده 05 و یعنی میشه رنجش میشه از 03 تا 05. من تو محیط کانفیگوریشنم میام میگم اینترفیس رنج، خب فاست اترنت 03 تا چند؟ تا 5. نه دیگه تا 5، چرا 10؟ بچه صدا رو دارین الان دوستان؟ اینا شد به 3 تا اینترفیس دیگه. 1 تا 1 و 2 مال ویلن 10 بود و 3 4 و 5 ویلن 20 بود. من بجام دونه دونه اینترفیس ها رو چیز کنم، میام یه رنج میدم. الان با این دستور رنج دادم که تمام اینترفیس های 03 تا 5 بیام روش کانفیگ انجام بدم. میزنم. خب الان اینجا بگم چند؟ ویلن سویچ پورت اکسس ویلن چند؟ ویلن 20. الان اگر اگزیت خب ببینید الان تو شو کمرای من فاست اترنت 0 و 4 و 5 اومد تو چی قرار گرفت؟ فاست اترنت 0 و 4 و 5 اومد 3 4 5 اومد توی ویلن 20 قرار گرفت. خب بریم بعدی. کامپیوتر 3 کدوم ویلن قرار گرفته بچه‌ها؟ ویلن 6. میام داخل کنسولم میگم اینترفیس فاست اترنت 06 سویچ پورت اکسس ویلن چند؟ ویلن 30. باریکلا. خب پس دوباره یه دونه میگیرم. پس الان تمام کامپیوتران بچه اومدن توی ویلن هایی که اختصاص دادم. بچه یه لحظه من میکروفون رو قطع میکنم چون یه کاری دارم بهتون میزنم.
آقای خدامی بفرمایید سوال دارید. آقای خدامی. دوستان اگر تا اینجا کسی سوال داره بگید، چون میخوایم بریم باقی کارا رو بکنیم. بذارین دوباره شیر بکنم. دوستان اگر بچه چون یه مقداری شاید پهنای باند شبکه به خاطر شیر شدن پهنای باندمون کم شه، بفرمایید آقای یحیی پور. آقای یحیی پور. خیلی صدا رو نداریم آقای یحیی پور. دوستان زمان کلاس رو نگیرید. من نمیدونم الان آقای یحیی پور اگر سوال دارید سوالت میکروفونتون رو فعال کنید، سوالتون رو بپرسید. من نمیتونم منتظر بشم که میکروفون شما درسته یا نه. شما باید قبل از کلاس تمام این موارد رو چک بکنید. عین این میمونه من بیام سر کلاس هیچی آماده نداشته باشم بگم که من منتظرم بچه‌ها صبر کنید تا من همه کارمو بکنم. الان یعنی چی؟ رنج رو نشون میدم دوباره. دیگه سوالی دارید سوالتون رو بپرسید، من دونه دونه براتون توضیح میدم. حین بچه‌ها تدریس دیگه سوال نپرسید لطفا. رنج رو نشون میدم. دوباره مجدد رنج رو بهتون نشون میدم. از هر چند تا چند اینترفیس هایی که بخواید میتونید تو رنج بدید. میتونید بگید 0 3 مثلا هر رنجی. اگر پشت هم قرار گرفته باشه معنی رنج یعنی پشت هم دیگه. یعنی چی آقای یحیی پور؟ شل اسکریپت یا ابزاری نیست که پیکربندی ها رو در مقیاس بزرگتر انجام بده. متوجه نمیشم. میکروفونتون رو فعال کنید آقای یحیی پور، سوالتون رو بپرسید.
بچه من دسکتاپ رو شیر بکنم شاید سرعتمون بیاد پایینتر، به خاطر همین بچه ها اول سوالاتشون رو بپرسن. بله تو محیط کامند لاینه. کلا سویچ های سیسکو یه محیطی داره به نام CLI که همون منظور کامند لاین هستش. ما توی پکت تریسر هم میتونیم به صورت GUI کار کنیم، ولی شما باید با محیط کامند لاینش آشنا بشید. دستوراتش رو باید تو محیط کامند لاین بزنید بچه ها. سوال دیگه؟ کسی سوال دیگه ای نداره؟ سه تا از دانشجوهای جلسه پیش خب با هم دیگه من و این سه تا دوستان نشستیم این محیط رو کانفیگ کردیم. اون سه تا اسمشون رو بگید آقای رضالو کیا بودن؟ سه تا دانشجوهایی که هفته پیش به اتفاق با هم دیگه کار میکردیم. استاد تا اونجایی که یادمه فکر کنم یکیش آقای کابلی بودش، یکیش آقای سهیلی بودش، یکیش هم آقای سوری بودش فکر کنم. این دوستانی که هست سر کلاس هستن میکروفونشون رو فعال بکنن، هر کدومشون که سر کلاس هستن اصلا آقای رضاپور. آقای کابلی فکر میکنم باشه. اگر نیستن سر کلاس آقای رضالو براشون مجددا نمره منفی در نظر بگیر. استاد مثل اینکه یه تمرین گفته بودین، فقط یکی از اون دوستان بر من فرستاده بودش با اون 3 نفر. استاد بفرمایید. سلام، خسته نباشید. استاد من بهتون گفتم که سیستمم نمیکشه پاکت تریسر رو، یا حضوری برای شما میزنم اون تمرین رو. تمرینتون چی شد؟ با یه سیستم دیگه میزدید؟ سیستم دیگه ای ندارم خب تو خونه استاد. الان این مشکل منه؟ کافی نت هم یعنی من بهتون گفتم دیگه، خب الان تو هر جا بگید من بیام براتون حضوری میزنم. سلام، تست صدا میگیریم. 1 2 0 1 2 0. آقای کابل، آقای رضالو کی فرستاده بود تمرین ها رو؟ 1 2 0 تست استاد صدا آقای کابلی فرستاده بودن. فقط آقای کابلی؟ بله. خب اون 2 نفر دیگه یک نمره هفته پیش بود، یک نمره هم این هفته. هر هفته که این دوستان کم کاری بکنن هر هفته یک نمره بهشون اضافه میشه. این هفته آقای فکر میکنم آماج بود، چی بود اسمشون رو گفتم؟ بله. ایشون هم بودن. هر کدوم که اسامی رو که میگن تو اون جدول اکسلی که خدمتون گفتم یکی هر جلسه نیم نمره از پایان ترمشون کسر میکنیم تا ببینیم که درست میکنن یا نه. غیر از اون کسی که حالا تمرین رو ارسال کرده که نمره منفیش خب در نظر گرفته نمیشه، ولی اون دوستانی که تمرین رو ارسال نکردن از اون 3 نفر نمره منفی یه نیم نمره جلسه قبل و یه نیم نمره الان جمعش میشه 1 نمره. چشم. مرسی. خب دوستان دیگه سوالی ندارن؟ که الان به من میگید من چیکار کنم استاد؟ یعنی چی من نمرم کم میشه؟ من بهتون گفتم حضوری میام میزنم براتون برنامه رو.
این رو بعد انجام میدادید آقای سوری. الان بحثمون سر چیه؟ تمرینی که گفتم تمرینی که گفتیم دیگه استاد، من فیلمم گرفتم که بدونم چیه چه جوری باید بزنم، ولی خب دیگه من نمیدونم چرا حضوری نشد. تمرینتون رو انجام بدید، ارسال بکنید، از این اتفاق نمیفته. حتما خیالتون راحت باشه، نه کسی با کسی دشمنی داره، صرفا این هم به این دلیل هستش که شما دوستان یه مقداری پای درس رو بگیرید. شما 3 تا دوست عزیز تا زمانی که اون کارهایی که من میگم رو نکنید، همین منوال خواهد بود. پس الان ما باید چیکار کنیم؟ یعنی من الان باید این تمرین قبلی که گفتیم براتون ارسال کنم دیگه؟ تا امروز بعد از ظهر ارسال بکنید، هیچ مشکلی نیست. ولی اگر تمرینتون رو ارسال نکنید، همین منوال خواهد بود. هر آن چیزی که من میگم. بله خیلی ممنون استاد. خدا نگهدار. خب دوستان دیگه سوالی ندارین؟ خب آقای دوستانی که صدا میکنم، امیر طهماسبی، آقای طهماسبی، آقای طهماسبی، آقای محتشم. اینا رو یادداشت کنید آقای رضا. آقای طهماسبی نیستن یادداشت کنید، آقای محتشم رو اگر نیستن یا هستن جواب بدن. آقای محتشم. خب میکروفونشون که فعال نیست یعنی اینکه سر کلاس حضور ندارن، یه جایی هستن فقط لاگین کردن. خب آقای محتشم در مورد دو توضیح سه بدید که تست چرا میکنید. ما صدای بنده الان چطور میاد؟ الو محتشم. خب ایشون هم میکروفونش گویا ایراد داره. ما همه رو به همه گفتیم میکروفوناتون باید فعال باشه. هر کی میکروفونش فعال نیست با استاد وان صداشون منفی میاد، باور کنید صدای منم الان داره میاد. نظر این گرفت. صدا کیفیت بالا 100% باید حساسیتش. بله صدا نباید اکو بشه دیگه، این وان منفی داره. آقای خرمی، الان حساسیت شما گذاشت.
آقای خرمی این نمره، تمام دوستانی که آقای رضالو هر کدوم که میکروفونشون فعال نشد پوان منفی نیم نمره‌ای رو در نظر بگیرید بی زحمت. همون 37 آقای صالح پور، آقای سینا صالح پور. سلام 1 2 3 تست میکنیم ببینیم صدا به چه صورتی هستش. یک. سلام استاد، بله بفرمایید. آقای صالح پور، دلیل اینکه ما ویلن بندی رو انجام میدادیم این دفعه اون قسمت استاد بعضی اینهلیجنس مواقع آدیو رو هستش ما که غیر فعال مثلا کردیم. چند تا دپارتمان مختلف وجود داره. سلام و اینکه 1 ما 2 می‌خوایم به 3 تست عنوان یه میکنیم ببینیم صدا به چه صورتی به هستش. هیچ عنوان به یک. سیستم اون یکی واحد دسترسی نداشته باشه. این دفعه اون بنابراین قسمت ما ویلن‌بندی می‌کنیم که اینهلیجنس هیچ گونه پکتی بین دو تا سیستم رد و بدل نمیشه در این در این سناریو. آقای صالح پور، الان تو سناریویی که ما داشتیم دستور رنجی که زدیم در چه صورتی گفت رنج هستش میتونستیم دستور رنج آی پی رو بزنیم؟ مثلا ما میایم توی یه واحد میایم پشت سر هم بهشون آی پی میدیم، مثلا 10 11 12 13. حالا تو هم رنج شبکه 1 2 3 به جای اینکه بیایم دونه دونه تست میکنیم با همون قابلیت فعال. ببریم تو ویلن، تعریف کنیم ببریم تو ویلن، یه بار میایم همه اینترفیس ها رو سلکت میکنیم، این رولی که بهش داریم مینویسیم به همه این اینترفیس ها ابلاغ میشه، به حساب اون پورت ها به این مثلا به این ویلن تخصیص داده میشه. یا باید کنار هم باشن تا بتونیم رنج بزنیم آقای صالح پور؟ جان شرایطی میتونیم رنج بزنیم؟ که اون فرضاً اون آی پی که تعریف کردیم پشت سر هم باشه، مثلا پی سی 1 باشه 198 20 10 پی آقای سی 2 صالح باشه 11. پور، بله بفرمایید. سوال بنده رو دقت کنید، آیا ما آی پی تعریف کردیم تو این سناریو؟ نه ما هنوز به سیستم آی پی ندادیم. خب پس چرا میگید به رنج آی پی؟ به چی رنجی داشتیم میدادیم؟ بله ما به پورت های سویچ داشتیم آی پی میدادیم دیگه، یعنی سیستمی که اگر به این وصل شد با این تو این رنج آی پی باشه میره تو این ویلن. آقای از اینا باشه. مجدد تکرار میکنم، آیا من الان دستور رنج رو زدم رو آی پی زدم؟ شما نه رو سویچ دادین دستورشو. خب رنج چی دادم؟ رنج یا آی پی توی اون مثلا تو ویلن مثلا 20 خواستین تعریف کنین گفتین 3 و 4 و 5 توی رنج شبکه 20 اینا رو انتخاب کرد، این اینترفیس ها رو انتخاب کرد، رنج اینترفیس هایی که توی این رنجن رو انتخاب کرد. شما سر کلاس بودین آقای صالح پور؟ من کجا آی پی دادم الان؟ این فلسطره 1 و 2 و 3 بود دیگه. الان من میخوام خودم دوباره واسهتون اجرا کنم. نه خیر برادر، من آی پی ندادم، رنج رو اینترفیس باید بدیم، رنج رو آی پی ندادیم، اومدیم رنج اینترفیس تعریف کردیم، اینترفیس صفر یک داش اینترفیس 5 یعنی در اینترفیس های 3 4 5 یا تو پیلن 20 قرار بگیره. پس فعلا آی پی من، شما هی میگید آی پی آخه اشتباس آی پی. اشتباه گفتم. مرسی ممنونم ازتون. خواهش میکنم. آقای بچه ها یه چند دقیقه استراحت بکنیم، 1 و 10 دقیقه است تا 1 و 25 دقیقه یه استراحتی بکنیم بعد مجدد به کلاس وارد میشیم. فعلا پس تا ادامه سناریو رو بعد از بریک یا هم استراحت برمیگردیم و انجام میدیم. بچه ها فعلا
بچه تا اینجای سناریو کسی سوالی نداشت دیگه، درسته؟ بریم باقی سناریومون رو انجام بدیم. آقای امیرحسین صالحی، آقای فروردین، آقای خرمی، دوستان بریم سراغ سناریوی بعدی. دانشجوها یکی مثبت بذارید که بریم سراغ بعد ادامه سناریو. دسکتاپ رو شیر کنیم مجددا. بچه یه لحظه من از کلاس خارج میشم، دوباره میبینید خود هنگ کرده ادوبی کانکتر. دوستان تصویر رو دارید؟ بفرمایید آقای فروردین. بچه سوالاتتون رو بپرسید دیگه، تو بحث تو ادامه سوال نپرسید تا توضیح بدید. بفرمایید آقای فروردین. بله چشم. خب دوستان الان باید چیکار بکنیم؟ الان بایستی ما ویلن بندیمون رو انجام دادیم. توی قسمت کنسول اومدیم شو ویلن که گرفتیم، تو شو ویلن به ما نشون داد که چه اینترفیس هایی رو به چه ویلن هایی اکسس دادیم یا دسترسی دادیم. الان آقای سلیمانی گفتم سوال در مورد درس اگر امکان داره بپرسید، اونم آپلود میکنیم، دسترسیشو بهتون میدیم. مشکل من نتونستم این کار رو انجام بدم. چندین بار به بچه ها تکرار کردم که من رکورد رو میزنم ولی نتونستم این کار رو انجام بدم. با مدیر گروه هم صحبت کردم، ایشون هم یه راهکار به من داده ولی من نمیدونم چطور باید اینو در اختیار شما قرار بدم، چون خودم هم اصلا دسترسی به رکورد ها ندارم. برای آخرین بار میگم در زمانی که این کلاس ها مشکل رو برطرف کردیم میذاریم. هی حالا شما دوستان هر بارم که از من بپرسید قطعا من جوابم همین خواهد بود. من رکورد زدم و نمیدونم چطور بایستی دسترسی خدمت شما دوستان بدم.
حالا شما شما ویلن رو خارج میکنید دیگه، حالا اونم براتون توضیح میدم. شما میایین دوباره اینجا نگاه بکنید، من میام اینجا الان تو فاینانشیال، میام اینجا یکی از اینا رو دوباره میگم آقا فقط اینا جزء ویلن باشن. حالا الان براتون توضیح میدم. الان ادامه سناریو رو بریم، بعد این سوالاتتون رو از قبل رو ما بهتون جواب میدیم. بله میتونیم این کارم بکنیم، بیاریم بذاریمش روی عضو ویلن دیگه، میذاریم رو عضو چون همه سویچ های ما دوستان، همه اینترفیس های ما عضو ویلن یک هستن به صورت دیفالت. الان نگاه بکنید، اگر من بیام اینجا نگاه بکن، اگر من بیام اینجا حتی این کارم انجام بدم، بیام بگم اینجا یه دوشو مثلا بگم فاست اترنت 01 رو ببر تو ویلن 1 اینترفیس الان 01 از ویلن 10 خارج شد دیگه آقای قشلاقی، درسته؟ بالاخره باید توی ویلنی باشه دیگه. اومدم کلا بردمش تو ویلن 01. حالا الان دوباره برمیگردونمش اینترفیس فاست اترنت 01 سویچ پورت اکسس ویلن 10 اگزیت دوشو ویلن، دوباره اومد سرش. خب اگزیت. خب الان بچه ما دیگه سویچمون کامل شده، کانفیگوریشن سویچمون کامل شد دوستان. بچه همیشه یه نکته ای رو من بهتون بگم، این نکته خیلی نکته مهمیه. ببینید ویلن 1 که الان میبینید اینجا به صورت اسمش هم دیفالت بچه ها، ویلن پیشورد سویچ های سیسکوه. بذارید این نکته رو خدمتتون بگم. ویلن 1 که نیمش به صورت دیفالت، الان ببینید من این رو الان اینجا مارکش میکنم، نگاه بکنید این ویلن پیشفرد سویچ های سیسکو هستش، یعنی به صورت دیفالت ساخته میشه. همچنین این ویلن بچه قابل پاک شدن نیست، اسمش هم قابل تغییر نیست، یعنی من نمیتونم اسمش رو عوض بکنم. ما یه ویلنی داریم که دیفالت به صورت دیفالت تو همه اینترفیس ها تو این قرار گرفته شده. پس متوجه ویلن 1 شدید. البته قبلا توضیحش رو خدمت تک تک دوستان دادم، ولی الان هم خواستم عرض کنم خدمتتون. پس ویلن 1 ویلنی هستش که ما هیچ تغییری روش نمیتونیم بدیم، فقط میتونیم اینترفیس ها رو داخلش جابجا بکنیم. خب حالا بریم ادامه سناریومون. فکر میکنم بحث سویچمون فعلا تموم شده، فقط کافیه ما تو محیط پریویلیج مود یه دستور رایت بزنیم اگزیت. خب
پس از سویچمون میایم بیرون، بریم تو کامپیوتر. کامپیوتر اولمون رو تو سناریومون گفتیم چه آی پی بدیم، سرورمون رو چه آی پی باید بدیم بچه‌ها؟ 0.10.2. تو قسمت دسکتاپ آی پی 192.168.10.2. ساب نت ماسک چند گفتیم؟ گفتیم /24، پس 3 تا 254 میبندیمش. کامپیوتراشو گفتیم چه بدیم؟ کامپیوتر اول رو گفتیم بدیم 10.3 192.168.10.3 ساب نت 254. کامپیوتر دومش 192.168.10.4. پس الان به آی پی دادیم به اینا 3 4 2. الان باید ما از سرورمون پینگ کامپیوتر 10.3 رو داشته باشیم، یعنی از سرور که آی پیش هست 10.2 باید بتونیم 10.3 رو داشته باشیم. میگیم پینگ 192.168.10.3. بچه ها پینگ رو داریم، شبکه ما حالا 10.4 پینگ رو داریم، یعنی سرورمون میتونه کلاینت هامون رو ببینه. و همین کار رو دونه دونه برای کامپیوترهای بعدیمون میکنیم. کامرامون سرورش بود چند؟ 22. ساب نت چند بود؟ بیست سه. کامرامون بود اولیش 23، درسته؟ خب کامپیوتر 24. کامپیوتر بعدی 25. کامپیوتر آخرمون سرور آی پی سرور واحد فروش رو چند بدیم؟ 192.168.c.2. ساب نت 255. کامپیوترش رو چه آی پی بدیم؟ بله. خب بچه ما از هر کدوم از این کامپیوترها اگر سرور رو پین کنیم باید بتونیم ببینیم، یعنی از کامپیوتر کامرا کامپیوتر از بیایم پینگ سرور رو داشته باشیم. پینگ 192 168.20.2. بله داریم میبینیم. هر کدومش رو بیایم پینگ بکنیم میتونیم ببینیم. حالا از هر کدوم از این سرورها هر کدوم از این سرور کامپیوتر سرور مالی میتونیم سرور کامرا رو پینگ بکنیم. الان بچه ها پینگ 192.168.20.2. خب نمیتونیم پینگ بکنیم. دلیلش چیه؟
دلیلش اینه که برودکست دامیناشون جدا هست بچه ها. قبلا خدمتون گفتم معنای برودکست دامین به این معنی هستش که محدوده انتشار پیغام ما در یک ویلن هستش و ویلن بعدی اجازه نمیده که پکت از اون عبور کنه. در چنین مواقعی ما به چی نیاز داریم؟ به چه عملیاتی نیاز داریم؟ اگر قرار ویلن ها همدیگر رو ببینن به چه عملیاتی نیاز داریم بچه ها؟ به گیتوی نیاز داریم. بله، به عملیات روتینگ نیاز داریم. آیا تو سویچ های لایه 2 ما میتونیم روتینگ انجام بدیم؟ یعنی اینجا من میتونم روتینگ انجام بدم؟ باید چه سویچی داشته باشم؟ سویچ لایه 3. خب پس بچه سناریومون اینجا تموم شد. میریم سراغ سناریوی بعدیمون که یک سویچ لایه 3 بذاریم و بتونیم چیکار بکنیم؟ هم DHCP رام بکنیم، هم دیفالت گیتوی داشته باشیم و هم کارهای دیگه انجام بدیم. یعنی سناریومون رو بزرگتر بکنیم، ویلن ها بتونن همدیگر رو ببینن که میتونیم این کار برای این انجام میدیم که ترافیک پهنای باندمون توی هر ویلن باشه. هر ویلنی اگر پکتی فرستاد داخل ویلن خودش نبود روتینگ بشه توسط گیتوی، روتینگ بشه بره تو مسیریابی و از اونجا بهش پاسخ داده بشه. خب پس بچه تا اینجا کسی اگر سوالی نداره من از چند تا از دوستان سوال بپرسم بریم سراغ سناریوی بعدیمون. این رو پاک بکنم. خب بریم از چند تا از دوستان سوال بپرسیم. آقای مهدی پورجبار، آقای مهدی پورجبار زنگ میزنم. آقای مهدی پورجبار، بفرمایید آقای پورجبار. واسه صدای آقای پورجبار الان 3 تا ویلن تعریف کردیم، نوشتیم که ویلن 10، ویلن 20 و ویلن 30. چرا ویلن 10 من از سرور فاینانشیال کامپیوترهای یا کامپیوترهای کامرا سرور مالی رو پینگ میکنم نمیتونم ببینم؟ دلیلش چیه؟ واسه چون برودکست دامیناشون متفاوته یا به اصطلاح دیگه توی رنج آی پی نیستن، به این دلیله که نمیتونن هم دیگه رو ببینن. خب اشکالی نداره آقای پورجبار، من الان میام رنج آی پی این رو، خب سرور کامرا رو، خب اگر اینطور باشه سرورش رو میکنم، رنجش رو میکنم چند؟ 10. واسه دلیل دیگه هم داره ها، به خاطر ویلن بندی هم هستش، چون توی ویلن نیستم اونم هست ولی اونم تاثیر داره. نه اصلا ببینید بچه این اشتباه رو نکنید. دلیل اصلی که این کامپیوترها همدیگر رو نمیبینن به خاطر اینه که هر کدوم تو ویلن خاص خودشون هستن. یعنی اگر من این آی پی رو هم 10.5 بکنم و رنج آی پی ویلن 10 بکنم، تا زمانی که
این اینترفیس ویلن 10 نشه امکان پین گرفتن توش وجود نداره. یعنی اصلا این عملا هیچ کاری تا زمانی که تو ویلن این برودکست دامین قرار نگیره هیچ فایده ای نداره. پس اصلا به رنج آی پی الان مربوط نمیشه، به عضویت اینترفیس ها تو ویلنه. خب متوجه شدین آقای چیز؟ بله استاد بله. خب بریم نفر بعدی، آقای دستقیب شیرازی. آقای محتشم بفرمایید. بفرمایید آقای دستقیب شیرازی. صدامون داری آقای شیرازی؟ صدا نیستش. آقای مهدی ملانی یا مولایی، اگر اشتباه گفتم بچه به خاطر فونت هاست پیشاپیش عذرخواهی میکنم، ولی اگر اشتباهی تو صدا کردن فامیلیاتون هست دیگه بپذیرید. آقای مولایی یا ملانی؟ سلام استاد، صدای من هست؟ بله صداتون هستش. آقای مولایی فامیلی که هست. مولایی هست یا آقای مولایی؟ مولایی آقای مولایی جان؟ مولایی هستم. آقای مولایی، برای اینکه من بخوام ویلن هام همدیگه رو ببینن از چه سخت افزاری یا از چه دیوایسی سویچی باید استفاده کنم؟ یه بار دیگه استاد بیان میکنه صداتون قطع بس شد. سرور کامرا رو، سرور فاینانشیال رو تو ویلن که حالا کامرا قرار دادیم، یعنی واحد مالی رو واحد مانیتورینگمون بتونه ببینه. چه عملیاتی باید صورت بگیره؟ چه چیزی باید اضافه بشه؟ استاد باید آی پی ها که حالا تو ویلن خودشون باشه ویلن بندیشون کنیم. دیوایسمون چی باید اضافه بشه آقای مولایی؟ الان برای اینکه بتونیم این کار رو انجام بدیم چه عملیاتی باید صورت بگیره؟ برای اینکه این کار رو انجام بدیم باید یه دونه پی سی با کابل کنسول وصل کنیم به سویچمون، بعد عملیات ویلن بندی رو انجام بدیم. وصله. برای اینکه ویلن ها همدیگه رو بتونن ببینن، الان ما هر کدوم از این کامپیوترهایی که الان جدا کردیم با رنگ آبی قرمز زرد، هر کدوم توی دپارتمان هستن و به نوعی هر کدوم توی ویلن قرار گرفتن. برای اینکه این ویلن ها همدیگه رو ببینن چند دقیقه قبلشون توضیح میدادیم چه عملیاتی باید صورت بگیره. چرا سویچ ما چرا نمیتونیم این سویچی که الان اینجا داریم باهاش ما این کارو نمیتونیم انجام بدیم؟ دلیلش چیه؟ چه فیچری توش وجود نداره که نمیتونیم این کارو کنیم؟ چه عملیاتی باید اینجا صورت بگیره تا این ویلن ها بتونن همدیگر رو ببینن؟ دقیقا این موضوع رو نمیدونم، فکر کنم لایه 2-3 بود. نه سر کلاس بودین لایه شما؟ باید انجام بدیم. درست جان؟ سویچ لایه چی؟ لایه 3 و 2. سویچ لایه یعنی چی میشه؟ فرق بین لایه 2 و 3 چیه آقای مولایی؟ فراموش کردم راستش. روتینگش آقای رضالو روتینگ و 2 روتر نداره، 3 داره. روتر چیه؟ منظورتون روتینگه دیگه؟ روتینگه بله، نه روتر که نه. پس برای اینکه من بخوام اینجا بین ویلن هامون
عملیات روتینگ انجام بشه چه سویچی چه دیوایسی باید بذارم؟ سویچ 3 سویچ سایز 3. لایه 3. آفرین، که بتونه عملیات روتینگ رو بین اینها انجام بده. خب مرسی. نفر بعدی. نفر بعدیمون آقای سهراب محمود سهرابی. آقای سهرابی و آقای عسقریان. این دوتا دوست عزیز، آقای سهرابی و آقای عسقریان، میکروفوناتون رو فعال کنید لطفاً. آقای عسقریان و آقای سهرابی. نیستن سر کلاس این دوتا دوست. آقای عسقریان و بچه صدای من هست؟ خب اسامی این دوتا دوست عزیزم یاد کنین، آقای عسقریان و آقای عسقریان و آقای کابلی. یک دانشجوی ما هستن دیگه، درسته آقای رضالو؟ آقای عسقریان و آقای کابلی، آقای علیرضا کابلی و آقای بفرمایید آقای رضالو. میکروفونتون رو فعال بکنید آقای کابلی، جواب ما رو بدید که شما جزو اونا نباشید. استاد فکر آقای کنم کابلی سفریان هستن، عسکریان نیستن، سفریانه. سفریان، ببخشید آقای سفریان. خب اوکی، اشکالی نداره. نمرتون یه پوان منفی نیم نمره‌ای در نظر میگیریم واسه هر کدوم از دوستانی که جواب ما رو نمیدن. خب نیم نمره آقای رضا کابلی، علیرضا کابلی در نظر بگیرید تا بچه دیگه این رو بدونید و سر کلاس آنلاین هم هستین هیچ فرقی نمیکنه. شما بایستی موظف هستین انگار که سر کلاس حضوری هستین. خب آقای کابلی اشکالی نداره، حالا ما ارفاق میکنیم. تفاوت الان برای این که من بخوام عملیات روتینگ بین این ویلن هایی که تعریف کردم انجام بدم چه کاری باید انجام بدم آقای کابلی؟ آقای کابلی تایپ بکنید آقای کابلی، اشکالی نداره. بفرمایید برای اینکه بخوام این دوتا ویلن هام، این سه تا ویلن هام همدیگر رو ببینن چه عملیاتی باید انجام بدم؟ این ویلن ها الان همدیگر رو نمیتونن پینگ بکنن. برای اینکه اینها دیده بشن، برای اینکه بتونن این دوتا سه تا ویلن همدیگر رو بتونن ببینن و همدیگر رو بتونن پینگ بکنن، برای این موضوع من به چه سخت افزار و به چه چیزی نیاز دارم؟ خب گتوی، بله گتوی به معنای دروازه. خب باید چیکار بکنم؟ الان چه چیزی نیاز دارم؟ آقای کابلی بگه، آقای محمود کسی نگه، بچهای دیگه کسی نگه، فقط آقای کابلی ارفاق کردیم بهشون به این دلیل که حالا ایشون
میگه سر کارم، میگیم این بار رو به خاطر اینکه شاید در جریان نبودن اشکالی نداره. چه چیزی نیاز دارم؟ الان من میخوام این سه تا ویلن همدیگر رو ببینم. بسیار عالی. سوال بعدیمون آقای علیرضا. آقای رضالو، این دوستمون که اسمش علیرضا هستش، فامیلیشون کیه آقای رضالو توی لیست کلاس ها؟ استاد من اسمشون رو ندارم، به صورت گست وارد شده. آقای علیرضا. مگه میتونن با گست کسی وارد بشه آخه؟ خب بریم بچه ها سراغ سناریوی بعدی. خب سناریوی بعدیمون به چه صورت هست؟ ما الان با مباحث اولیه سویچ های سیسکو آشنایی پیدا کردیم، با کامنداش آشنایی پیدا کردیم، با بحث ویلن آشنایی پیدا کردیم. حالا میخوایم سناریویی رو ران بکنیم که بتونیم از طریق این سناریو بچه‌ها از سویچ های لایه 3 استفاده بکنیم. برای این موضوع باید چه کار بکنیم؟ کسی هست بتونه بگه؟ بچه‌هایی که سیسکو کار بودن، کلاس های CCNA رفته بودن، از دوستان چند نفر بودن که این اتفاق افتاده بود؟ بعد حالا به صورت بذارید بچه سناریو رو بذارید ببینیم چه اتفاقی میفته. اول میایم چیکار میکنیم؟ میگیم که گفتیم میخوایم یک سویچ رم بذاریم به عنوان سویچ چی؟ لایه 3. سویچی که استفاده میکنیم یک سویچ حالا مولتی لایر استفاده میکنیم، از همین سویچ های حالا 8191 استفاده میکنیم، یا بستگی به این داره که چه سویچی باشه. حالا ما یه دو تا اینترفیس میخوایم که بتونیم عملیات روتینگ رو انجام بدیم. توی قسمت سویچ ها یه دونه از این سویچ 3560 ببخشید اون روترها بودیم، با روتر هم میشه این کار کرد، ولی حالا ما میخوایم با سویچ های لایه 3 این کار انجام بدیم. یه دونه سویچ 3560 رو میذاریم اینجا. خب این سویچ 3560. حالا برای این که بخوایم ویلن بندی رو انجام بدیم
باید دوباره مجددا بچه دو تا سویچ لایه 2 هم اینجا داشته باشیم که بتونیم ویلن هامون رو جدا بکنیم دیگه، درسته؟ خب هر کدوم از این سویچ هامون رو یه دونه کامپیوتر، دو تا کامپیوتر هم بهش متصل میکنیم. میایم اینها رو نامگذاری هم میکنیم که یه چیز ترتمیز در بیاریم اینجا تا بتونیم توضیحات لازم رو خدمتتون بدیم. سوالمون همینه دیگه، میخوایم عملیات روتین بین ویلن های مختلف رو انجام بدیم آقای صالح. خب بچه ببینید حالا این سویچی که ما انتخاب کردیم تو که برای روتین بین ویلن هامون هستش، این سویچ رو انتخاب کردیم که از نوع سویچ های مولتی لیر هستش که میشه تو لایه 3 هم بهش اضافه کنیم. بچه یه لحظه گوشی من. خب بچه سناریو رو متوجه شدین؟ ما بیایم جدا بکنیم ویلنامونو. اول بیایم کابلامونو بزنیم. خب الان چه کاری؟ بیایم از همین کانکشن اتوماتیک استفاده بکنیم، بزنیم به این فصل اترنت 01، این هم میشه فصل اترنت 02، دوباره فصل اترنت 01، دوباره کانکشن فصل اترنت 02. حالا برای اینترفیسمون هم از اینجا، حالا اینجا هم بزنیم خودش انتخاب میکنه میذاره. بچه صدای من رو دارین؟ خب دوستان حالا الان بیایم چیکار بکنیم؟ بیایم اسم اینا رو اول عوض بکنیم. اسم اینا رو میذاریم پی سیه، اسمشون رو بذارید عوض بکنیم. دو تا واحد در نظر میگیریم، میگیم واحد فروش و واحد آیتی. میگیم آیتی یک کامپیوتر، آیتی دو کامپیوتر. واحد بعدیمون رو چی میذاریم؟ میگیم فروش سیلز یک،
رنج آی پی چی بدیم بچه‌ها؟ بیایم رنج آی پی بدیم. اینجا رنج آی پی بدیم، بگیم واحد سیلزمون سیلز آی پی 192.168.100.0/24 درسته؟ 100 بذاریم. حالا آی پی یک آی پی پی سی داش آی تی یک درسته؟ آی پی چند باشه؟ 192.168.100.2. اوکی. میخوایم گیتوی بذاریم. گیتویمون دیگه میشه یک. آی پی دومیش آی پی سی داش آی تی 2. آی پی چند بشه؟ 192.168.100.3. گیتوی چند بشه؟ گیتویمون چند بشه؟ باریکلا. دیفالت گیتویمون شد چند؟ خب بیایید بعدی ویلن چند باشه این بچه ها؟ اینو میدیم ویلن 10. خب بعدیمون چی میشه؟ ویلن 20 درسته؟ میگیم ویلن 20 میگیم آی تی آی پی درسته؟ آی تی آی پی رنج آی پی مون میگیم 192.168.20 نه ببخشید 200.0/24 درسته بچه ها؟ خب آی پی سی داش سیلز 1 192.168.200.2 آی پی سی داش سیلز 2 192.168.200.3 دیفالت گیتوی 201. خب مشخص شد الان سناریومون رو نوشتیم که چه کاری میخوایم انجام بدیم. ویلنمون مشخص شده، فست اترنت و گیگا، حالا به بحثای کانکشن هامون رو زدیم. الان میخوایم بحث کانفیگوریشنمون رو انجام بدیم. حالا بیایم اینجا ما بیایم بگیم که من هنگ کردم فکر کنم بچه.
ویلن 20 و ویلن 10. خب تا اینجا کسی سوالی نداره؟ بچه ببینید برای اینکه الان این دوتا کانکشن ها و این دوتا کابل هایی که ما از سوی به هم متصل کردیم باید مودش چی باشه؟ ترانک باشه. خب بچه یه توضیح کوچولو من اینجا بدم براتون بنویسم اگر بشه، چون دست داره ریپورتم رکورد میشه بنویسم براتون که اینجا اگر بتونم بنویسم. ببینید بذارید من یه مقداری ببینید بچه ها بله حالا الان یه در مورد دو تا مقوله بخوام براتون توضیح بدم. ما برای اینکه بتونیم این دو تا پورت ها رو ترانک بکنیم به هم دیگه بچه دو تا مورد رو باید بررسی بکنیم. ببینید دستگاه هایی که توی سیسکو کلا سیسکو وجود داره دو تا پروتکل وجود داره، حالا یا ISL هستش یا .1Q که من اینا رو براتون می نویسم ISL داش یا دات 1Q. این دوتا پروتکل چیه؟ وقتی میخوایم دستگاه های سیسکو رو به هم دیگه متصل کنیم بچه ها، روترها رو مخصوصا لایسه ها رو میخوایم متصل کنیم از دستورات انکپسولیشن .1Q یا ISL استفاده میکنیم که حالا اینو براتون تو سویچ های سیسکو مرسومه. خب اولین کاری که میکنم باید چیکار بکنم؟ الان بچه چه کاری انجام بدم؟ یه دونه کامپیوتر بذارم یا بیام تو خود CLI دیگه کنسول بزنیم یا نزنیم؟ تو خود CLI بریم یا کنسول بزنیم بچه ها؟ کدومش رو راحتید؟ تو خود CLI اینم میتونم برم کانفیگ بکنم یا میتونم برم تو یه کنسول بزنم. اگر باز با کنسول مشکل دارید با کنسول خب CLI بریم. کدومش رو موافقی؟ اگر کسی هنوز با کنسول مشکل داره نمیدونه کنسول چیه، من از طریق کنسول وارد شم دیگه. ما اوایل رو با کنسول چیز کردیم دیگه. خب اگر بیایم تو CLI اینجا از ما میگه که خب سویچ دیفالتش هستش، یه سری دستور نو میزنیم وارد محیط CLI مون میشیم. درسته؟ بچه پس اولین کاری که باید بکنم بایستی دوتا اینترفیسی که داره رو ترانک بکنم. اینترفیس هایی که باید ترانک بشه چی بود؟ 01 و 02 دیگه. نگاه کنید 01 و 02. میام داخل محیط اینیبل کانفیگوریشن، اول یه هاست نیم میذارم، اسمشو میذارم کور SW یعنی سویچ، ببخشید پس اسمش رو گذاشتم.
وارد اینترفیس هام میشم، میام میگم چی؟ اینترفیس فست اترنت 01. درسته؟ اینترفیس فست اترنت 01 واردش که شدم. حالا بچه ها اینجا دوباره دستور سویچ پورت مود سویچ پورت ترانک دیگه، درسته؟ سویچ پورت ترانک انکپسولیشن چی؟ یکی از اون پروتکل ها. ما دات وان کیو رو انتخاب میکنیم. الان این 01 من شد چی؟ دات وان کیو و حالا الان باید مودش رو چی بذارم؟ الان گذاشتم دات وان کیو دیگه، الان فقط ترانک گذاشتم روی دات وان کیو. حالا الان باید مودش رو چیکار کنم؟ بگم سویچ پورت مود. حالا چی باید بگم؟ ترانک. درسته؟ پس بچه ها چی شد الان؟ چرا کپی نمی‌کنه؟ خب بچه ها الان من میخوام کپی کنم و دستوراتو. الان دستوراتی که اینجا زدیم نگاه بکنید. این دستور، این دستور، بریم اول هاست نیم اینترفیس کپی. خب بذارید من اینا رو درست بزنم شما قاطی نکنید. اون دستوراتی که جدید هست رو من براتون کپی پیست میکنم بچه. صدای من رو دارین دوستان؟ خب پس الان اینترفیس فست اترنت 01 مون بچه‌ها چی شد؟ مودش چی قرار گرفت؟ حالا الان باید چیکار بکنیم؟ دوستان الان چه اتفاقی باید بیفته؟ الان باید بریم تو فست اترنت 02 کانف تی یا کانفیگوریشن ترمینال
اینترفیس فست اترنت 02 درسته؟ بگیم سویچ پورت انکپسولیشن سویچ پورت مدل چی باید بذاریم؟ سویچ پورت ترانک انکپسولیشن دات 1Q. حالا اینجا سویچ پورت مود ترانک همون دستورات که دادیم. خب اینجا برای سویچ دوم، برای اینترفیس دومون هم دقیقاً اومدیم چیکار کردیم؟ یه کپی میکنیم میایم تو پوینتر و همین رو میزنیم، ولی این رو تبدیل میکنیم به چی؟ به 2. الان اینترفیس های 01 و 02 مون رو مود ترانک قرار گرفتن. حالا الان باید چی کار بکنیم بچه ها؟ الان بذارید این سویچمون هم آف بشه. وقتی مودش رو تغییر دادیم آپ و دان میشه. بذارید سویچ دان آف بشه. خب حالا الان باید اینترفیس فست اترنت 01 رو تو محیط چیز اگزیت کنیم بیایم بیرون. خب بریم اینترفیس فست اترنت 01 درسته؟ یا بیایم یه کاری کنیم بچه، بذارید از اول مثل سویچ های خودمون بریم که شما قاطی نکنید. بیایم تو محیط کانفتی میگیم ویلن چند باید بسازیم؟ ویلن 10 درسته؟ ویلن 10 نیم چی بود؟ آیتی درسته بچه ها؟ تا اینجا کسی سوالی نداره؟ تا اینجا مثل قبل دیگه. خب یه ویلن دیگه هم باید بسازیم. میایم بیرون اگزیت میگیم ویلن 20 name sales. ویلنامون رو ایجاد کردیم. حالا یه شو میگیریم خب 2 تا ویلن پس ایجاد شده. حالا باید چیکار کنیم؟ بیایم دسترسی بدیم. اینترفیس فست اترنت 01 خب دسترسی بچه چرا دسترسی؟ اینو به من بگید. دسترسی برای چی؟ مگه سویچمون لایه 3 نیستش؟ چرا دسترسی؟ اکسس چرا؟ من دارم میذارم شما هم میگین اوکی. بچه من توی سویچ لایه 3 امکان آی پی دادن دارم دیگه. گفتم تو سویچ لایه 3 ما آی پی نمیدیم، ولی تو سویچ لایه 2 ما میایم، تو سویچ لایه 3 ما میایم آی پی میدیم، چون مود ترانک قرار دادیم دیگه. نمیایم که بیایم اکسسش رو بکنیم که مودمون ترانکه. حالا میایم چیکار میکنیم؟ میایم بچه ها برای فست اترنت های 10 و 20 فست
اینترنت ویلن اینترفیس ویلن 10 وارد ویلن 10 میشیم. درسته؟ الان بچه ها اومدیم داخل ویلن 10. نه، اینترفیس ویلن 10. بچه ها میریم تو خود ویلن 10. خب الان وارد اینترفیس ویلن 10 شدیم. اینجا رو خوب دقت بکنید. حالا الان برای این که بچه ها من بخوام وارد چیز بشم، الان اومدم وارد ویلن 10 شدم. چی میگم؟ میگم IP ادرس. خب IP چند بدم؟ به این IP باید چند بدم بچه ها؟ گیتوی اونو باید بدیم دیگه، چون لایه 3 مونه. از اگر پکتی توی لایه نه دیگه پی سی توی پی سی هامون 102 بود آقای قشلاقی. الان اگر یک کامپیوتری توی قسمت آی پی پکتی بفرسته به سمت پس نحوه آی پی دادن ما هم این شد. اول اومدیم وارد اینترفیس ویلن 10 شدیم، دستور آی پی ادرس رو زدیم 192 که به عنوان گیتوی گفتیم هست، اون رو میزنیم و اینتر میکنیم. برای ویلن دوممون هم همینطور بچه ها اگزیت اینترفیس ویلن چند؟ اینترفیس ویلن بعدیمون چند بود بچه ها؟ اینجا نوشتیم ویلن 20. اینترفیس ویلن 20 آی پی ادرس 192 168 دات 200 دات چند بدیم؟ دویست یک سابنت 255 دات 255 دات 255 دات 0. درسته؟ خب از اینم خارج میشیم. پس ما الان ببینید دو تا ویلن آیتی سیلز ایجاد کردیم و اگر اینجا، پس تا اینجا اوکی بچه‌ها، متوجه شدین چطور هم آی پی دادیم دیگه. خب پس الان ما روترامونو، پس بچه‌ها ببینید آی پی هایی که الان ما توی ویلن 10 و ویلن 20 تو لایه 3 مون دادیم به عنوان دیفالت گیتوی ما شناسایی میشن دیگه. خب بچه‌ها ببینید اینجا ما به خاطر اینکه حالا تفاوت اینجا که میخوایم آی پی ها رو ببینیم همدیگر رو ببینن، ما کافیه اینجا یه دستوری به نام آی پی چی بزنیم؟ بگید بچه ها. آی پی روتینگ. باریکلا.
بچه این آی پی روتینگ رو که الان ما اینجا زدیم به چه معناست؟ به معنای این که هر آی پی که تو برودکست دامین اون یکی نباشه میتونه اونور پیدا بکنه. پس ما دستور مسیریابی رو اینجا زدیم. حالا بچه الان این اتفاق افتاد، تنظیمات سویچ یکمون تقریبا تموم شد. حالا ما بریم سویچ های بعدیمون رو کانفیگ بکنیم. میایم توی لای سویچ بعدیمون باید ویلن تعریف بکنیم دیگه، درسته؟ خب ویلن 10 بود دیگه. محیط اینیبل کانفتی کانفیگوریشن ترمینال هاست نیم چی بذاریم؟ SWIT، درسته؟ حالا الان به اونجا میرسیم آقای رضا، هنوز زوده. بذارید من بعدش میخوام DHCP سرور رو بهتون بگم که چطور با IP دستی بدیم یا به صورت اتومات خودش IP بگیره. الان هاست نیم رو ایجاد میکنیم. حالا برای اینکه بخوایم تعریف بکنیم اینجا ما دو تا توی سویچ یک بایستی بچه چیکار بکنیم؟ باید بیاییم ویلن تعریف بکنیم دیگه. میایم میگیم چی؟ ویلنه ویلنه 10. نیم چی بود ویلن 10مون؟ نیم آیتی، درسته؟ خب اگزیت میکنیم، یه ویلن دیگه تعریف میکنیم، میگیم ویلن 20. نیم چی بود؟ ویلن 20 اون نیمش چی بود بچه ها؟ سیز. خب اگزیت. کار بعدیمون چیه؟ هر کی بگه یک نمره مثبت برای پایان ترمش در نظر میگیرم. ما الان دو تا ویلن تعریف کردیم. کار بعدیمون اینه که چه کار باید بکنیم؟ بچه سناریو رو نگاه بکنید. الان تو این ویلن تعریف شد، یه کاری باید انجام بدیم. بچه مگه ما تو سویچ لایه 3 مون نیومدیم پورتمون رو ترانک قرار دادیم؟ تو سویچ لایه 2 مون هم پورت فست اترنت 0 رو باید ترانک قرار بدیم دیگه. پس میایم توی اینجا میگیم اینترفیس فست اترنت 0 مودش چی باید باشه؟ سویچ پورت مود ترانک، که بتونه عبور بده دیگه. این کار رو باید انجام بدیم. حالا به اونجا هم میرسیم بچه ها، صبر بکنید. الان پس باید ارتباطمونم سویچمون رو برقرار بکنیم. به آی پی نیاز نداریم، آی پی نمیخوایم بچه ها، داریم ویلن بندی میکنیم. اول ترانک رو انجام میدیم که کارش انجام بشه. حالا الان باید پورت های مورد نظرمون و اینترفیس های مورد نظرمون رو عضو ویلن بکنیم. میایم میگیم اینترفیس فست اترنت چند بود؟ 01. اینترفیس فست، اگزیت میکنیم از این اینترفیس فست اترنت 01، درسته؟ اینترفیس فست اترنت 01 سویچ پورت اکسس چی بدیم؟ ویلن 01 مون که به آیتی خورده ویلن چند بدیم؟ ویلن 10 دیگه. حالا بچه اینو بذارید من اینجا درست بکنم. این میشه اشتباه اینجا زدیم، این میشه سیلز 2 آیتی. اینا رو توی چیز قرار بدیم. این میاد میشه آیتی 2
این میشه یه مقدار پیچیده در بشه شبکه. خب پس الان دیدین چطور شد؟ یه آیتی آوردیم این ور، یه سیلز بردیم اون ور. درسته؟ کسی از سوالی داشته باشه؟ خب اینجا اینترفیس ویلن، اینترفیس 01 و عضو ویلن 10 کردیم. 02 رو بعد عضو ویلن چند بکنم؟ شما بگید بچه‌ها. اینترفیس تو سویچ دوممون پس اترنت 02 رو سویچ برد اکسس ویلن 20. باریکلا آقای پورچپ. اگزیت. حالا اینم میایم یه چیز براش درست میکنیم. اینیبل هاست نیمش رو یه چیز دیگه میکنیم، میگیم کلا سویچ 1. خب تا اینجا اوکی بچه‌ها؟ کسی از سوالی داشته باشه؟ پس دقت بکنید، من اومدم یه دونه کامپیوتر سیلز رو آوردم به یه سویچ و یکی هم آوردم به یه سویچ دیگه. بین سویچ های سیسکو و لایه 2 و لایه 3 باید بچه‌ها یک پروتکل هایی هست دیگه. پروتکل دات وان کیو میتونید در موردش، حالا یک پروتکلی برای ارتباط هستش، ارتباط بین سویچ ها هستش، میتونید در موردش سرچ بکنید. حالا یک نوع پروتکل ارتباطی بین سویچ های سیسکو. خب سوال بعدی بچه بریم سراغ سویچ دوممون. اسم این سویچ هم میکنیم SW1. اسم این سویچ رو میگیم SW2. خب بریم سویچ بعدیمون. درسته؟ سویچ بعدی رو وارد میشیم. قسمت CLI آف بشه. Enable کانفتی. هاست نیم چی بدیم بچه ها؟ SW2 بود دیگه. درسته؟ SW2. خب ویلن باید براش تعریف بکنیم. میگیم ویلن 10 نیم آیتی اگزیت ویلن 20 نیم سیلز اگزیت. میگیم اینترفیس ویلن، اینترفیس پس اترنت 01. 01 باید تو کدوم ویلن باشه؟ سیلز دیگه. ویلنش چنده؟ سیلز
سیلز ویلن 10 درسته. اینور چیکار؟ و بچه‌ها فکر میکنم اینور ما یه اشتباهی کردیم. اگر تو سویچ اینور بیایم شو بزنیم ویلن آیتی رو 10 دادیم اینجا، درسته؟ پس بچه ها ببینید ما اینجا یه اشتباهی کردیم. باید بیایم چیکار کنیم؟ بگیم که ویلن کانفتی تغییر باید بدیم. اینجا باید آیتیمون بشه ویلن 20، فروشمون بشه ویلن 10. کانفتی ویلن 10 اسمش چی بود؟ ویلن 10 همون میشه نیم میشه سیلز. اگزیت. اینجا میگیم ویلن 20. ویلن 20 همون باید بشه آیتی، درسته؟ درسته بچه ها؟ الان درست شد دیگه، اسماشو تغییر پیدا کرد. خب اینجا داشتیم چی کار میکردیم؟ سویچ 1. بریم سراغ سویچ 2 مون که مونده بودیم توش. حالا 0-1 رو گفتیم چیکار کنیم؟ سویچ 0-1 رو بیایم بگیم سویچ پورت سیلز بود دیگه، سویچ پورت اکسس ویلن 10. خب اگزیت. خب 0-2 مون عضو ویلن چند میشه بچه؟ آیتیه. اینترفیس پس اترنت 0-2 سویچ پورت اکسس ویلن 20. خب کار بعدیمون چیه؟ یه دونه از اینترفیس های دیگه همون هم باید یه مود براش قرار بدیم. بچه چیه؟ 20 که قرار دادیم. الان یکی از اینترفیس هامون رو باید مودش رو تغییر بدیم. بچه صدای من رو دارین؟ باریکلا آقای حسینی، باریکلا. پس الان من میام اینترفیس پس اترنت اینترفیس پس اترنت 0-3 و درسته سویچ پورت مود اکس مود ترانک مود چی بذاریم؟ ترانک. خب تا اینجا بچه اوکی شد دیگه. یعنی اومدیم تمام این چیزا رو انجام دادیم. بریم ببینیم خب الان چه کاری دیگه باید بکنیم. بسیار عالی. میایم اینجا. خب آیتی 1 چه کانفیگی بدم بچه؟ گفتم که آیتی کانفیگ آی پی اولش چیه؟ 192 192.168.200.2 درسته؟ آی پی اولش آی پی پی سی. اینا رو ما همه رو اشتباه زدیم. 10 بوده حالا اینجا میزنیم 202 درسته؟ سابنت دیفالت گیتوی باید چند بدم بچه ها؟ دیفالت گیتوی دادیم ویلن به سویچ لایسنمون دادیم دیگه 192.168.200.1. خب این آی پیش از این. آی پی کامپیوتر فروش رو چند بدم؟
100.1. خب فروش دومی صد سه بود دیگه. گیتوی همش هم که یکیه. خب آیتی دومی آیتی چند بود؟ خب بچه الان عملیات ویلن بندیمون تمام شد دیگه. یعنی اگر من از کامپیوتر آیتی 1 که آی پیش از 202 آی پی سیلز رو پینگ بکنم که هست 103 باید ببینم دیگه. بیایم من اگر دستورات رو درست زده باشیم میگیم پینگ. اول بریم آی پی خودمون چنده. آی پی کانفیگ آی پی مون هست 202 درسته؟ باید بتونیم 102 رو پینگ کنیم. پینگ 192.168.100.2 ببینیم الان چه مشکلی داره که نمیتونن همدیگه رو ببینن. ما اینجا یه مقداری خب بیایم اول اینجا ما قاطی کردیم بچه ها. این چیزها رو که زدیم 102 یه لحظه بذارید من فکر کنم چون اینجا آی پی آر اشتباه زدیم طبق سناریومون کاملا اشتباه رفتیم جلو تو سویچ لایسن. فکر میکنم برعکس یه جایی زدم. آره بیایم یه شو بگیریم. شو ویلن. الان گفتیم که اینجا هم آیتیمون ویلن 10 بعد در صورتی که ویلن 10 مون باید سیلز باشه بچه ها. میایم چیکار میکنیم؟ میگیم دوباره از اول enable configuration terminal. خب میایم میگیم اینتر ویلن 10 name sales exit ویلن is name it exit to show ویلن. خب الان درست شد. ویلن 10 مون شد سیل. حالا باید بریم تو ویلن 10 مون آی پی ها رو ببینیم. بگیم که اینترفیس ویلن 10 اینترفیس ویلن 10 ویلن 10 آی پی چی دادیم بچه ها؟ 102 دادیم درسته؟ این باید بشه 101 آی پی ادرس 192 ویلن 10 آی پی 101 بود دیگه. الان نگاه میکنیم آی پی 192.168.100.1 ویلن 10 مون بود 101.
255.255.255.0. خب حالا اگزیت ویلن اینترفیس، ویلن 20 بریم آی پی شو درست بکنیم. میگیم آی پی ادرس 192.168.200.255.255.255.3. خب فکر میکنم بچه مشکل اون الان تو آی پی ها بودش. حالا بیایم بریم که exit بیایم اینجا دستور شو آی پی اینترفیس رو بزنیم. شو آی پی اینترفیس. خب بچه ویلن دهمون آی پی چند زدیم؟ ویلن دهمون هست 100 درسته. بعد ویلن 20مون هم 201. پس اینجا درسته. حالا میایم اینجا این رو میبندیم، بریم دوباره از کامپیوتر 202 102 رو پینگ کنیم. پینگ 102 ببینیم. یه جا این آی پی ها رو من قاطی کردم حسابی، یه جا فکر میکنم که تو سویچ نه اشتباه نزدیم، تو این سویچ فقط ویلن کردیم، کاری نکردیم که شو ویلن پس اترنت 01 رو زدیم به ویلن 10، پس اترنت 02 رو زدیم به ویلن 20 دیگه. بذارید ببینیم. نه دیگه این الان به آیتی وصل شده، نگاه کنید آیتی وصل شده به ویلن 10، پس اترنت صفرش اینجا هم اشتباه شده. آره آیتی باید وصل شه به ویلن 10. اینجا میگیم اینیبل ویلن کانتیتی چه به هم ریخت. ویلن 10 بذارید بریم تو اینترفیس پس اترنت 01 درسته. پس اترنت 01 رو میگیم سویچ بورد اکسس ویلن چند باید بهش بدیم؟ ویلن قاطی کردیم مثلا ویلن آیتی بود، ویلن 20 فکر میکنم، ویلن 20. آره ویلن 20 اگزیت اینترفیس پس اترنت 02 سویچ پورت اکسس ویلن 10. یه جای کارمون داره میگن ما بچه خیلی بکنم. آره اسماشو فقط تغییر داده بودیم، اینا رو باید یه عضوش کردیم دیگه. الان این باید بتونه، ببینید این الان باید بتونه کامپیوتر بغلیش رو ببینه. هنوز آپ نشده، بذارید این آپ شه. این آی پی 202 باید بتونه بچه آی پی 102 رو ببینه. بذارید ببینیم درست شد.
بله بچه ها ببینید درست شد. ما یه خورده تغییر آی پی هامون ریخت به هم، به خاطر همین مشکل پیدا کردیم. و الان ببینید بچه ها، حالا الان از سیز 2 خب 103 من باید بتونم 200 از این آی پی چنده؟ آی پی 103 باید بتونم 202 رو پینگ کنم، یعنی از این باید بتونم 202 رو پینگ بکنم، یعنی بتونم ببینمش. کامند فرام پینگ 192 دات آی پی چند بود؟ آی پی کانفیگ 103 بود، بعد بتونم 202 رو پینگ کنم. پینگ 192.168.200.2. بله بچه دیدین الان شبکه ها توسط اون سویچ لایسه همدیگر رو دارن میبینن. یعنی اگر من بیام اینجا این یک سیمولیشن باز بکنم، آی پی 102 باید بتونم چند رو ببینم؟ 103 از آی پی 202 باید بتونم 103 رو ببینم، درسته؟ ببینیم پکت ها از کجا رد میشه. دو 202 باید بتونه 103 رو چیکار بکنه؟ ببینه. بذارید ببینیم پکت چجوری میرسه دستش. این که الان داشت پیغامش رو میداد که خب ببینید بچه ها الان این پکت ببینید از اینجا میخواد عبور کنه. ببینید میاد اینجا میرسه به روتر و از روتر ببینید از روتر میاد و میرسه به دست کامپیوتر سیلز 1. ببینید تو برودکست دامین خودش میاد ولی نمیبینه. نگاه بکنید. پس از اینجا عبور میکنه میاد تو روتر و از تو روتر میرسه به کامپیوتر مقصد. یعنی نگاه کنید از سویچ 1 بعد میاد سویچ 2، اول مولتی لیر سویچ 0 میبینید، بعد میاد اینجا و به دست کامپیوتر میرسه. اینجا هم داره قشنگ پکت رو استیف میکنه و اینجا هم به ما داره چی میده؟ ریپلای میده. خب بچه متوجه شدین دوستان؟ حالا یه مبحثی هستش، من این مبحثم خدمتتون بگم و انشالله کلاس رو تموم بکنیم. همین سناریو رو بچه ها میخوام ازتون که اجرا بکنید و توی پکت تریسر برای من ارسال بکنید تو هفته آینده. حالا میاییم چیکار میکنیم؟ که سوالی داره تا اینجا؟
ببینید فرقی نمیکنه. شما میتونید بچه‌ها مثلا میتونید جدا بکنیم، هر سویچ رو تو ویلن خودش بذاریم، ولی من یه خورده پروژه رو پیچیده ترش کردم که ببینید که با یه سویچ هم مثلا سویچ های مختلف هم شاید مثلا یکی شما یه واحدی دارید که مجبور یه نفر تو یه واحد دیگه بشینه، به همین دلیل مجبورید این کارو بکنید، وگرنه میتونید دو تا سویچ رو تو ویلن های مختلف قرار بدید، هر سویچ توی یه ویلن باشه. ما با این کار اومدیم یه مقدار پروژه رو پیچیده تر کردیم. دوستان دیگه کسی سوالی نداره؟ بچه مایل هستین DHCP سرورم بگم؟ من اصلا اینجا شاید تعداد کامپیوترها اینقدر زیاد باشه ما نخواهیم دونه دونه بریم به کامپیوترها دستی بدیم. به نظرتون این دستی IP دادن آیا واقعا منطقی هست یا نه؟ موافق هستین DHCP سرور رو بگیم یا بذاریم واسه جلسه آینده؟ بچه جلسه بعد چیز میشه قاطی میکنید، یعنی بذارید این سناریو رو ببندین، جلسه بعد کلا در موردش حالا بحث میکنیم، ولی اجازه بدید ما سویچ آی پی هم بهشون بدیم که DHCP سرور هم رام بکنیم که شما اگر رکورد هم دیدید دیگه بتونیم انجام بدیم. خب بچه فست اترنت 01 مون رو آی پی چند دادیم؟ فست اترنت 01 مون رو میگم ویلن 10 مون رو آی پی چند دادیم؟ فست اترنت 01 مون خورده ویلن 10 بود دیگه. میایم اینجا توی محیط کانفیگوریشن ترمینال، خب بچه میریم وارد محیط اینترفیس فست اترنت چند میشیم؟ فست اترنتی که به این چیزمون متصله میگیم اینترفیس فست اترنت 01. درسته؟ خب فست اترنت 01 مون رو اگر آی پی بدیم آی پی بذارید یه لحظه من اینجا میگیم IP DHCP pool IP DHCP pool ویلن چند؟ میگیم IP DHCP IT. درسته؟ تو فست اترنت 01. خب میگیم بعد تو بعدی میگیم نتورک تو چه چیزی؟ نتورکمون چند میشه؟ 192. اگر بچه ها توی چیز آیتی میخواستیم بدیم آیتی چند بود آی پیش؟ 192.168.200.0 بود رنجش دیگه. درسته؟ اسلش 255.255.255.255.0 نتورکمون اینه دیگه. اون گتوی مونه که الان دیفالت روتمون رو میزنیم. گتوی مون شد این نتورک. حالا اینجا میگیم چی؟ دیفالت روت. دیفالت روتر رو میگیم 192.168.200.1 همون جوری که آقای رضالو گفتن. این سیل استات بود دیگه قرارمون اینجوری شد. خب
حالا دیفالت، حالا یه DNS هم حتی میتونیم بهش بگیم DNS سرور 4 تا 8. خب حالا الان بچه بایستی چیکار بکنیم؟ بیایم بیرون یه دونه DHCP دیگه تعریف بکنیم. اگزیت DHCP بعدیمون رو تو چی باید تعریف بکنیم؟ رو اینترفیس پس اترنت صفر دومون دیگه. enable اینترفیس پس اترنت صفر دو شما بگید چی بزنم؟ این همون قبلیه دیگه، فقط رنج آی پی ها متفاوته. اسم میذاریم براش، میگیم آی پی DHCP رو میزنیم، میگیم پول آی پی سیلز دیگه، DHCP پول سیلز. خب حالا نتورک چند بود؟ 100 بود دیگه، 192.168.100.0 3 تا 255.255.255.255.0 درسته؟ چرا پس نتورکمون نگرفت؟ یه جاش آها اینجا اشکال داشتیم. بچه نگاه کنید 100 صفر رو زدیم ولی فایده ای نداشت. 255.255.255.0. خب دیفالت روترمون یا دیفالت روتمون چنده؟ 192.168.100.1 که میدونیم. خب اینجا چی بگیم حالا؟ میتونیم یه DNS هم به این بگیم DNSی که میگیره این 4 تا 4.2.2.4 اگزیت. خب حالا الان بچه اگر من تو این کامپیوتر بیام آی پی رو از رو حالت استاتیک بردارم رو DHCP باید چه اتفاقی بیفته؟ بذارید ببینیم. ریکوستینگ آی پی ادرس میگیره، بذارید ببینیم چی میشه. این آی پی هایی که ما دادیم انقدر آی پی همون جابجا شد که اصلا قراقاتی کردیم کدوم آی پی رو به کجا دادیم، کدوم آی پی رو به یه چیز دیگه. حالا اینا رو برداریم آی پی ها رو ببینیم آی پی میگیرن یا نه. بچه ها ببینید آی پی گرفت، میبینید DNS گرفت و کامپیوتر بعدی هم DNS گرفت. به این احتمالاً دیفالت گیتوی نداده بودیم، حالا دیفالت گیتویشو میریم میدیم. آی پی روت پس اترنت. پس بچه ها دیدیم چطور شد؟ آی پی ها رو که برداریم خودش به صورت دستی آی پی رو میگیره. 103 آی پی رو گرفت. آی تی هم ببین چی شد. هنوز آی پی نگرفته این. دیفالت روت دادیم ولی
خب بچه اینم احتمالا به خاطر اون آی پی هایی که من دادم اشتباه شده، نمیدونیم که کدوم تو ویلن چیز بود، ولی توی این پس اترنت صفر دو اینیبل پس اترنت کنم این رو آی پی ندادیم، این رو بذارید آی پی بدیم. آی پی سیل 100 بود درسته؟ 192 168 دات 100 دات 0 255 دات 255 دات 0 default 192 168 دات 1 DNS server 4 خب بذارید ببینیم اینا آی پی نه این بچه داریم اشتباه میکنیم، اینجا قشنگ همه چی رو اشتباه زدیم. این آی پی گرفت، یه بار آی پی شو بگیم رینیو بکنه. سویچمون آف بشه. بذارید یه لحظه بچه‌ها ببینیم اگه درست نشد جلسه بعد این رو بذارید جلسه بعد، چون این آی پی هامون به هم ریخت، جلسه بعد همین رو من سیو میکنم مجددا با هم دیگه میریمش جلو، اصلا دوباره اجراش میکنیم، اشکالی نداره. اینترفیس هایی که خورده، ببین اینترفیس فست اترنت 02 خب داره DHCP سرور استفاده میکنه و اومدیم گفتیم که ویلن 20 آی پیشه، اومده بر اساس ویلن بندی کرده DHCP رو اینترفیس میذاریم، ولی چون اون آی پی رو که میدیم چرا سیمولیشنه، ولی مثلا الان سویچ اولمون این آی پی رو درست گرفته، یعنی اگر ما این رو دوباره بدیم آی پی رو درست میگیره. حالا بذارید بچه جلسه آینده یه مقدار چون استراحت هم ندادیم، جلسه آینده این موضوع رو ترابل شوتش میکنیم و کلا پیاده سازیش میکنیم که دوستان دوباره مجددا ببینید. ولی DHCP سرور دستوراتش دقیقا همونطور هستش که توی آدرس ها میدیم و حالا الان من نمیدونم چون آی پی ها رو خیلی اشتباه دادیم، من اومدم این ور آی پی سیل زدم و اومدم آی تی نوشتم دیگه، تا میخواستم هم اینا رو درست بکنم زمان برد. در کل حالا بحث ویلن بندیش به نتیجه رسید دیگه، ویلن بندی اوکی بود. سناریوی هفته آیندهتون بچه‌ها همین سناریو رو پیاده سازی بکنید همین شکلی که این کامپیوترها تو ویلن های مختلف توی سویچ لایه 3 دستوراتش هم زدیم. منم الان سعی میکنم که این جلسه بتونم تمام ویدیوها رو براتون شیر بکنم. DHCP سرورم بعد از اینکه این رو اجرا کردیم انجام میدیم، ولی قطعا سرورمون هم همون دستوراته، ولی خب اینجا الان یه مقداری ما با مشکل رو به این دلیل بود که آی پی هایی که دادیم همه آی پی های خطوط و اشتباه شده اصلا، اگر نه این الان باید آی پی بگیره ما.
خب پس بچه تا هفته آینده به خدای بزرگ میسپارمتون. هفته آینده تمرینتون آقای رضا رو همه تو پکت تریسر این تمرین رو انجام میدن. خسته نباشید. خدا نگهدارتون.